سلام به شما همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و امروز می‌خوایم درباره جزئیات پیش روی یک نبرد بزرگ و تاریخی صحبت کنیم. نبردی که شاید در ظاهر بین ایران و اسرائیل شکل گرفته، اما در باطن نبردی برای تعیین آینده نظم جهانیه. این جنگ فقط جنگ بین موشک‌ها و پهپادها نیست، بلکه تقابل دو محور تمدنی، دو نگاه به جهان و دو مسیر برای آینده بشره. ایران از دیروز وارد مرحله‌ای از نبرد شده که حتی تو محرمانه ترین تحلیل‌های نظامی غرب هم به سختی پیش بینی می‌شد. ایران بعد از یک غافلگیری و پرداخت هزینه سنگین از دست دادن فرماندهان رده بالای نظامیش و همینطور هک شدن بخشی از ارتباطات و هماهنگی‌ها بین سیستم‌های نظارتی و راداری تونست در کمتر از 12 ساعت خودش رو بازیابی کنه. امروز یعنی فقط 24 ساعت بعد از شروع این ماجرا تا 85% اوضاع به سرعت به حالت قبل برگشته و به زودی باقی شرایط هم عادی میشه. بعد از خنثی‌سازی شبکه نفوذ هم ایران میتونه به راحتی روی اهداف خودش تمرکز کنه. فراموش نکنید که امروز ایران نه تنها با اسرائیل درگیر شده، بلکه عملاً با تمام زیرساخت‌های امنیتی و دفاعی کل ناتو و کشورهای عربی روبروست. حملاتی که به خاک ایران صورت گرفته از نظر فنی بسیار پیشرفته و از نظر اطلاعاتی پیچیده‌اند. اسرائیل برای نخستین بار به وضوح نشون داد که از همه ظرفیت‌های جهان غرب استفاده کرده، اما ایران نه تنها مقاومت کرد، بلکه تونست تو موج اول این عملیات توازن رو به هم بزنه و با حمله بسیار سنگین به اسرائیل کاری کنه که در کمتر از یک روز کشورهای اروپایی پیام اسرائیل رو برای آتش بس به تهران منتقل کنن. اما اشتباه نکنید، این تازه ابتدای کاره. در دل این نبرد باید به یک نکته کلیدی توجه کرد. ایران تنها نیست، نه از دیدگاه نظامی و نه از جنبه تمدنی. امروز دشمنان ایران یعنی اسرائیل، آمریکا و اروپا به خوبی میدونن که اگه ایران پیروز بشه دیگه نمیتونن از الگوی 100 سال گذشته برای سلطه استفاده کنن. ایران در واقع مقابل دروازه‌های جدید تاریخ ایستاده. نباید فراموش کنیم که طرح حمله آمریکا و اسرائیل فقط منوط به حمله نظامی نیست، بلکه هدف اصلی اونها ایجاد رعب و وحشت و استفاده از گروه‌های تروریستی و تجزیه طلب در داخل ایرانه. در واقع امروز بعد از گذر از مرحله اول، ایران با تهدیداتی از سوی گروهک‌هایی مثل جیش العدل، بعضی شاخه‌های کنترل نشده طالبان، گروه‌های تروریست کرد ضد ایران و جریان‌هایی با حمایت‌های پنهان آذری، عربی و حتی منافقین، سلطنت طلب‌ها و بهایی‌ها مواجهه. این گروه‌ها نه صرفاً مخالفان نظام، بلکه ابزارهایی هستند برای به هم زدن ثبات داخلی کشور. حضور اونها در نقاط مرزی و مناطق اقلیت نشین دقیقاً با هدف ایجاد ناامنی طراحی شده. در چنین شرایطی نقش نیروهای مردمی، اطلاعاتی و امنیتی حیاتی تر از همیشه است. مخصوصاً نقش نیروهای مردمی. این وضعیت فقط محدود به ایران نیست و در عراق هم وجود داره. در واقع در عراق وضعیت پیچیده تره. هنوز عناصر داعش و گروه‌های تروریستی دیگه هرچند با ظاهری خاموش اما کاملاً آمادن تا با یک اشاره میدون رو به آشوب بکشن. تو چنین وضعیتی پراکندگی سازمان یافته نیروهای هشت‌الشعبی در روستاها و شهرها نه یک تاکتیک نظامی، بلکه یک ضرورت امنیتیه. دشمن تلاش میکنه جبهه پشتیبان ایران در عراق رو تخریب کنه تا مسیر تأمین لوجستیک و عمق استراتژیک ایران محدود بشه. در جبهه بین المللی مقاومت 3 نیروی بزرگ وجود دارند که هر کدوم یک ستون از فشار در برابر نفوذ منطقه‌ای ایران و یارانش در محور مقاومت، حزب الله لبنان، انصارالله یمن و گروه‌های فلسطینی در غزه. حزب الله همچنان یکی از منسجم‌ترین و پیچیده‌ترین ساختارهای شبه نظامی در جهانه. اونها قدرت خودشون رو حفظ کردن
و منتظر لحظه‌ای هستند که جبهه شمالی اسرائیل از کنترل خارج بشه. انصارالله یمن با اینکه از جنگ‌های طولانی فرسوده به نظر میرسه، اما فقط یک قدم تا شروع حملاتی شبیه دوران مقابله با عربستان فاصله داره. در غزه هم گروه‌های مقاومت بعد از یک دوره آرامش ظاهری الان به وضوح دارن به تاکتیک‌های تهاجمی برمیگردن. در این بین مسئله کلیدی مطرحه که شاید کمتر بهش توجه شده باشه. نقش روسیه و چین در آینده این نبرد. خیلی ها فکر میکنن که ایران به تنهایی میجنگه و نیازی به کمک نداره. این حرف از نظر فنی درسته، اما از دیدگاه استراتژیک بلند مدت صحیح نیست. مسئله اینه، اگه ایران پیروز بشه، نظم جهانی تغییر میکنه و اگه روسیه و چین تو این تغییر همراه نباشن، دیگه نه شریک بلکه تماشاگرانی بیرون از میدون خواهند بود. برای روسیه نشانه‌ها واضحند. حملات پهپادی بی سابقه به پایگاه‌های هوایی راهبردی این کشور، مخصوصاً به بمب‌افکن‌های دوربرد، نشون داد که غرب حاضر هر خط قرمزی رو زیر پا بذاره. برای روس‌ها که همزمان درگیر نبردی فرسایشی در اوکراین هستند، مشارکت فعال در بازدارندگی غرب در منطقه ایران یک انتخاب نیست، یک ضرورته. چون اگه ایران سقوط کنه یا ضعیف بشه، جبهه بعدی مسکو خواهد بود. چین هم تو موقعیتی حساس قرار داره. واردات نفت و انرژی این کشور تا 80% از مسیرهای انجام میشه که الان در تیر رس موشک‌ها، پهپادها و ناامنی منطقه‌ای قرار گرفتن. آمریکا با ایجاد تنش در دریای عرب و اقیانوس هند عملاً سعی میکنه مسیر انرژی چین رو تهدید کنه. اگه ایران شکست بخوره، اولین ضربه به چین وارد میشه، هم اقتصادی هم ژئوپلیتیکی. از طرف دیگه اگه روسیه و چین تو این مرحله فقط نظاره‌گر باقی بمونن و نقش خودشون رو به بیانیه‌های دیپلماتیک محدود کنن، بعد از پیروزی ایران دیگه حق ندارن توقع روابط برابر داشته باشن. ایران امروز در صف مقدم نبردی ایستاده که ثمره اون توزیع مجدد قدرت جهانیه. اگه روسیه و چین تو این توزیع مشارکت نکنن، دیگه نمیتونن از میوه‌های اون بهره مند بشن. ایران از موضع ضعف نیاز به حمایت نداره، بلکه انتظار داره که در این لحظه تاریخی جبهه شرق یعنی مسکو و پکن از جایگاه راهبردی خودشون دفاع کنن. این به معنای تأمین سیستم‌های پدافندی، حمایت اطلاعاتی و حتی شکلگیری یک هم‌افزایی رسانه‌ای برای مقابله با جنگ شناختیه. ایران امروز هدف جنگ سایبری، اقتصادی، اطلاعاتی و میدانیه و در تمام این جبهه‌ها به تنهایی ایستاده. شاید لازم باشه چین و روسیه این حقیقت رو بازنگری کنن. حمایت از ایران به معنای حمایت از خودشونه. چون اگه این جبهه سقوط کنه، چیزی از اون نظم چند قطبی که اونها دنبالش بودن باقی نمیمونه. غرب امروز مثل یک شغال زخمی عمل میکنه. ایالات متحده، اسرائیل و اروپا با تمام توان تلاش میکنن ایران رو متوقف کنن. چون اگه نتونن، دنیا وارد مرحله‌ای میشه که دیگه کنترلش با اونها نخواهد بود. آمریکا اگه احساس کنه ایران داره به پیروزی نهایی بر اسرائیل میرسه، حاضر کل جهان رو به آتیش بکشه تا این پیروزی رو متوقف کنه. و این همون لحظه‌ایه که روسیه و چین باید وارد بشن. خلاصه بگم، ما امروز در یک مرحله تاریخی قرار داریم. ایران داره آینده رو رقم میزنه. نه فقط برای خودش، بلکه برای کل جهان شرق. اگه چین و روسیه هوشمندانه، سریع و جدی عمل نکنن، بهای سنگینی خواهند پرداخت. چون نظم جدید جهانی بدون اونها هم میتونه شکل بگیره، اما بدون ایران نه. از شما میپرسم، آیا پکن و مسکو این پیام رو شنیدن؟ خب خیلی ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید. اگه این تحلیل براتون مفید بود، لطفاً اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. منتظر نظرات و دیدگاه‌های شما هستم و یادتون نره حتماً از ما حمایت کنید. امیدوارم به زودی اخبار یک فتح بسیار بزرگ رو بشنوید. در این دقایق برای قهرمانان نظامی خودمون دعا کنید.